این مسئله یک تیر آی شکل رو داریم که نیروی P1 و P2 به مقدار 25 کیلونیوتن و 24 کیلونیوتن داره بهش وارد میشه. میگه سطح مقطع تیر هم W 310 ضرب در 60 هست و برای المان A، المانی که این بالا هست، محلش رو هم روی سطح مقطع مشخص کرده. برای این المان تنش‌های عمودی و برشی اصلی و ماکسیموم رو به دست بیارید. خب ابتدا بایستی بریم سطح مقطعی که المان A اونجا هست رو، تیر رو از این سطح مقطع ببریم و که طوری که لبه المان A مشخص باشه. خب من این سطح مقطع رو میبرم اینجا، به این شکل نشونش میدم. این سطح مقطع تیر هست و انتهاش هم که به دیوار متصل هست. این سطح مقطع تیر انتهاش هم به دیوار متصل هست. خب المان آ هم تقریبا میشه گفت همچین نقطه قرار داره، نقطه اینجا. محور مختصات رو هم بکشم. یه محور مختصات X داره، این محور X، محور Y و محور Z. پس محور X رو اینجا داریم، Y رو اینجا داریم و Z رو اینجا. خب نیروها و تمام عواملی که روی این المان میتونه تاثیر بذاره رو میبرم روی مرکز سطح قرار میدم. مرکز سطح بریده شده. خب نیروها رو اگر بخوام ببرم، ما یک نیروی P1 داریم. پس نیروی P1 رو اینجا خواهم داشت. اسمش رو میگذارم Py و میدونیم که مقدار Py هست چقدر؟ P1 25 کیلو نیوتن. 25 کیلو نیوتن. خود P1 وقتی به این سطح مقطع منتقل بشه، با خودش یک گشتاور ایجاد میکنه که حول محور X هست. پس یک دورانی حول محور X یا گشتاوری حول محور X ما خواهیم داشت به اسم mx. مقدار mx رو مشخص کنیم. مقدار mx میشه نیروی P1 که هست 25 کیلو نیوتن ضرب در فاصلش تا محل المان آ. محل المان آ فاصلش میشه 6 دهم به اضافه 1 و 2 دهم میشه 8 دهم. پس ضرب در 8 دهم 25 ضرب در 8 دهم mx رو به ما میده که میشه 45 کیلو نیوتن متر. خب این نیروی P. نیروی P1. نیروی P2 رو منتقل کنیم. نیروی P2 رو اگر منتقل کنیم به سطح مقطع، اولا خود نیروی P2 رو داریم که به این شکل هست. نیروی P2 که اسمش رو بگذاریم Px. Px مقدارش همون P2 24 کیلو نیوتن. 24 کیلو نیوتن نیروی Px یا P2 رو داریم و با خودش یک گشتاوری هم ایجاد میکنه که حول محور Y هست. پس یه دونه گشتاور 24 رو پاکش کردم، یه دونه گشتاور حول محور Y به این شکل خواهد داشت که این هم دورانش. اسمش رو هم میگذاریم MY. MY مقدارش چقدر هست؟ میشه نیروی P2 که مقدارش 24 بوده ضرب در فاصلش که تا مقطعی که المان آ اونجاست میشه 1 و 2 دهم. 24 ضرب در 1 و 2 دهم میشه 28 و 8 دهم کیلو نیوتن متر. خب الان بایستی بریم تأثیر این عوامل رو، یعنی دو تا نیرو و دو تا گشتاوری که روی المان آ تاثیرگذار هست ببینیم. منتهاش قبلش با توجه به اینکه سطح مقطع تی 310 ضرب در 60 هست، بریم اطلاعات سطح مقطع رو استخراج کنیم و مشخص کنیم ببینیم اطلاعات سطح مقطع به چه شکلی است. سطح مقطع 310 ضرب در 60. 310 ضرب در 60 سطح مقطعش اینجا خواهد بود. زیرش خط میکشم. خب چه اطلاعاتی ازش میتونیم استخراج بکنیم؟ از این سطح مقطع میدونیم که مقدار آ مساحت سطح مقطع هست 75-50. پس مساحت هست 75-50 میلیمتر مربع. پس ضرب در 10 به توان منهای 6. دیگه چی رو داریم؟ دی رو داریم، ارتفاع که توی شکل میتونیم مشخصش بکنیم. دی ارتفاع هست. مقدار ارتفاع رو داریم 302. پس ارتفاع کل 302 هست.
دیگه چی؟ یه BF داریم. BF این سطح مقطع. من سطح مقطع رو مجدد بکشم که اطلاعات رو راحت تر بتونیم توش جایگذاری بکنیم. این سطح مقطع مساحت رو که نوشتیم، مقدار D رو داریم. مقدار D این فاصله که شد 302. دیگه چی داریم؟ مقدار BF. BF کجا هست؟ BF عرض سطح مقطع. مقدار BF هست 203. پس این بعد رو داریم 203. یه تیکنس یا ضخامت TF داریم که TF ضخامت بالها هست. این مقدارش 13.1 هست. 13.1. یه TW داریم 7.49 که این عبارت هست 7.49 میلیمتر. خب این هم عبارت TW. دیگه چه اطلاعاتی داریم؟ یه دونه IX رو داریم، حول محور X. IX رو هم اینجا داریم، بنویسیمش. IX هست 128 ضرب در 10 به توان 6 میلیمتر. پس ضرب در 10 به توان منهای 6 متر میشه، چون IX ضرب در IX توان 4 داره، باید ضرب در 10 به توان منهای 12 بشه. و مقدار IY رو هم داریم 18.4. 18.4 ضرب در 10 به توان منهای 6 بر حسب متر به توان 4. خب اطلاعات سطح مقطع مشخص شد و حالا میتونیم بریم تأثیر عوامل مختلف رو روی المان آ به دست بیاریم. خب بریم سراغ تأثیر عوامل مختلف. عامل اول عامل PX هست. ببینیم PX المان آ رو چه تأثیری روش داره. البته روشی که من به کار میبرم روش‌های دیگه هم هست. من روش جامع رو به کار میبرم که برای هر سطح مقطع و هر المانی بتونید استفاده کنید، وگرنه روش ساده تری برای این المان هست که یک مرتبه میشه جواب رو نوشت. خب برای PX ما سطح مقطعی به این شکل داریم که المانمون هم توی این نقطه قرار داره. شکل رو قشنگتر بکشمش. سطح مقطع به این شکل که المان هم اینجا این بالا قرار داره. خب شکل رو مجدد بکشم که بتونیم درست تحلیلش کنیم. این سطح مقطع. خب المان آ هم اینجا قرار داره که محلش رو توی شکل میبینید. محلش توی 75 میلیمتری هست. خیلی خوب. المان آ اینجا هست. نیروی PX به چه شکلی هست؟ PX هم به سمت چپ. این هم نیروی PX. خب باعث میشه که المان آ بریده بشه. پس من برای المان آ، لبه پایینی المان آ، یک تنش برشی دارم به مقدار تاو که تاو رو لازمه که به دستش بیارم. خب تاو از رابطه وی کیو به آی تی به دست میاد. برای این منظور بایستی اول کیو رو به دست بیاریم. خب کیو میشه مساحت این قسمت. کیو رو اول پیدا کنم. کیو میشه آ ضرب در وای بار. مساحت این قسمت میشه 75. این طول بوده. 75 ضرب در عرض که 13.1 پس میشه 75 ضرب در 13.1 ضرب در خب فاصله این نقطه تا این محور، یعنی این فاصله رو من بایستی پیدا بکنم. خب این فاصله چقدر میشه؟ اگر که این طول 75 تا باشه، طول کل رو هم داریم 103. پس من میتونم بگم 75 دوم از لبه فاصله داره و کل هم که 203 بوده تقسیم به 2 میشه 101.5. پس کل اینجا هم 101.5 هست و مقدار این فاصله میشه 101.5 منهای 75 دوم. پس میذارم به جای وای بار میذارم 101.5 منهای 75 دوم که میشه 37.5 ضرب در 10 به توان منهای 9 هم میکنم برای اینکه تبدیل بشه به متر به توان 3. مقدارش میشه 6 ممیز 29 صدم. 6 ممیز 29 صدم
ضرب در 10 به توان منهای 5 متر به توان 3. خب مقدار Q. حالا میتونیم مقدار تاو رو حساب کنیم. تاو چی میشه؟ میشه VQ به IT. خب مقدار V نیروی PX هست. PX رو مقدارش رو این بالا نوشتیم 24 کیلو نیوتن. پس PX رو میگذاریم 24 کیلو نیوتن. 24 ضرب در 10 به توان 3 ضرب در Q رو به دست آوردیم 6 ممیز 29 ضرب در 10 به توان منهای 5 6 ممیز 29 ضرب در 10 به توان منهای 5 تقسیم بر I تقسیم بر مومان اینرسی. مومان اینرسی حول محور Y. حول محور Y رو هم اینجا نوشتیمش. تقسیم بر 18 ممیز 4 دهم 10 به توان منهای 6. ضخامت رو هم که داشتیم 13 و 1 دهم میلیمتر. پس ضرب در 13 و 1 دهم 10 به توان منهای 3. تنش برشی به دست میاد. تنش برشی میشه 6 ممیز 26 مگا پاسکال. این تأثیر نیروی PX روی المان. بریم تأثیر نیروی PY رو روی المان به دست بیاریم. خب دوباره سطح مقطع رو من ترسیم میکنم. PY به چه شکلی داره وارد میشه؟ PY از بالا به پایین هست، یعنی PY به این شکل هست. خب المان ما توی این مقطع قرار داره، پس من بایستی مجدد تنش برشی حساب کنم برای این شکل. پس دوباره المان تحت تنش برشی قرار میگیره، فقط این دفعه تنش برشیش به این سمت خواهد بود، سمت راست. پس زل پایینی المان سمت راسته، تنش برشی تاو خواهد داشت. کیو رو براش حساب میکنم. آ ضرب در وای بار، مساحت که 75 ضرب در 13 و 1 دهم است مساحت این تیکه. ضرب در خب وای بار میشه این فاصله اینجا تا مرکز، فاصله این قسمت تا مرکز. خب ارتفاع کل رو ما داریم 302. ارتفاع کل 302 هست، پس نصفش میشه 151. پس ارتفاع این قسمت 151 هست و چون 13.5 ارتفاع ضخامت بال هست، نصفش میشه 13.5 دوم. پس میذارم ضرب در 151 منهای 13.1 دهم دوم. این ارتفاع فاصله سطح مقطعی که انتخاب کردیم تا مرکز سطح وای. خب این همیشه مقدار وای بار ضرب در 10 به توان منهای 6 منهای 9 هم لازمه بشه تا تبدیل بشه به متر به توان 3. مقدار کیو میشه 1/42 ضرب در 10 به توان منهای 4 متر به توان 3. خب حالا میتونیم تاو رو حساب کنیم. تاو میشه وی نیروی پی وای چقدر هست؟ 25 کیلو نیوتن. 25 کیلو نیوتن. وی ضرب در کیو میشه 1/42 ضرب به توان منهای 3 تقسیم بر آی مومان اینرسی به حول محور X میشه 128 ضرب در 10 به توان منهای 6. 128 ضرب در 10 به توان منهای 6 ضرب در تی ضخامت هم میشه 13.1 دهم 10 به توان منهای 3. مقدار کیو رو اگه حساب بکنیم میشه 1/42 ضرب در 10 به توان منهای 4 متر به توان 3. مقدار تنش رو بایستی حساب بکنیم. مقدار تنش رو اگر حساب کنیم تاو میشه 2/12 مگا پاسکال. این هم مقدار تنش برشی ناشی از پی وای. گشتاور رو بریم سراغش. گشتاور اول MX هست، توی شکل میبینیمش. گشتاور اول MX هست با مقدار 45 کیلو نیوتن. پس میام سراغ گشتاور MX. سطح مقطع به این شکل، گشتاور MX هم به این شکل و المان هم اینجا هست. میبینیم که المان تحت کشش قرار میگیره. پس ما المان آ رو تحت کشش خواهیم داشت به مقدار سیگما که سیگما از رابطه MC آیون به دست میاد. خب MX رو
مقدارش رو داریم 45 کیلو نیوتن. 45 کیلو نیوتن ضرب در این فاصله تا تار خنثی، چون طول کل رو ما داشتیم 302، نصفش میشه 151. پس ضرب در 151 میلیمتر تقسیم بر آی، تقسیم بر آی ایکس که آی ایکس رو داریم 128 10 به توان منهای 6. مقدار تنش عمودی به دست میاد 53.1 مگا پاسکال. 53.1 مگا پاسکال. خب این هم تاثیر mx و در انتها تاثیر my رو ببینیم. my به چه شکلی هست؟ my توی شکل my این شکل رو به پایین هست، مقدارش هم 28.8. پس برای my میگم یه همچین سطح مقطعی هست. my هم به این شکل my که این my با همچین گشتاوری باعث میشه المان A تحت فشار قرار بگیره. پس ما تحت سیگمای تحت فشار اینجا خواهیم داشت. میتونیم این بالا رو سیگما 1 اسمگذاری بکنیم، این پایین رو سیگما 2. خب سیگما 2 برابر با MC آیون. سیگما 2 برابر با MC آیون. مقدار my چقدر هست؟ مقدار my رو داریم 28.8. پس 28.8 ضرب در 10 به توان 3 ضرب در فاصله تا تار خنثی. خب عرض این قسمت 203 بوده، نصفش میشه 101.5. پس نصفش 101.5 هست و ضمناً فاصله اینجا تا لبه، المان تا لبه هم بود 75 تا. پس 101.5 منهای 75 بایستی بگذاریم. 101.5 منهای 75 میشه 26.5. پس فاصله المان تا تار خنثی هست 26.5 که میتونیم جایگذاری بکنیم. پس ضرب در 26.5 10 به توان منهای 3 تقسیم بر آی وای، یعنی تقسیم بر 18.4 10 به توان منهای 6. خب تنش عمودی ناشی از my هم به دست میاد 41.78 مگا پاسکال. خب الان برای همه عوامل تنش رو مشخص کردیم. برای 4 تا عامل 2 تا تنش برشی داریم، 2 تا تنش عمودی. میبینیم که تنش های برشی جهت هاشون با هم متفاوته. پس من در مجموع اگر بخوام جایگذاری بکنم میگم این المان ما یه تنش برشی 6.26 داره، یه تنش برشی 2.12 که جهت هاشون با هم مختلفه. پس جهت بزرگتر جهت غالب خواهد بود. پس تنش برشی به این شکل روی المان ایجاد میشه به مقدار 6.26 منهای 2.12. از طرف دیگه تحت کشش داریم المان رو به مقدار 53.1 و تحت فشار داریم به مقدار 41.78. پس در مجموع المان تحت کشش هم قرار میگیره به مقدار 53.1 منهای 41.78. خب حالا میتونیم با این المان شروع کنیم به کار کردن. اگر این المان رو بیایم و ساده سازی بکنیم، تنش های روش رو جمع و تفریق بکنیم با هم دیگه، المان تحت تنش برشی 11 ممیز تحت تنش برشی 4.14 قرار میگیره و تحت تنش عمودی 53 یا 1 منهای 41.78 و تحت تنش عمودی 11 ممیز 32 قرار میگیره. پس این المان نهایی ماست. حالا برای این المان باید تنش‌های عمودی و برشی اصلی رو به دست بیاریم. خب به راحتی میتونیم به حساب کنیم سیگمای اوریج برای این المان میشه سیگمای x به اضافه سیگمای y دوم. سیگمای x که نداره پس میشه 11 و 32 سیگمای y تقسیم بر 2 میشه 5.66 مگا پاسکال. این سیگمای اوریج هست. شعاع دایره مر چقدر هست؟ شعاع دایره مر هست رادیکال سیگمای x منهای سیگمای y دوم به توان 2 به اضافه تau xy به توان 2.
خب میتونیم شعاع دایره مر رو حساب کنیم. رادیکال سیگمای x که نداریم، سیگمای y رو فقط داریم، منفیش رو هم چون به توان 2 میرسه میتونیم در نظر نگیریم. پس میشه 11 و 32 صدم تقسیم بر 2 به توان 2 به اضافه تau که هست 4 و 14 صدم به توان 2. شعاع دایره مر رو اگر حساب بکنیم میشه 7.01 صدم مگا پاسکال. خب حالا میتونیم تنش‌های ماکس و مین رو حساب کنیم. سیگمای ماکسیموم میشه با سیگمای اوریج به اضافه شعاع دایره مر. سیگمای اوریج هست 5 و 66، شعاع دایره مر هم هست 7.01. پس سیگمای ماکسیموم به دست میاد 12.67 صدم مگا پاسکال. سیگمای مینیموم رو اگر بخوایم پیدا بکنیم میشه سیگمای اوریج منهای شعاع، یعنی 5.66 منهای 7.01 که مقدارش به دست میاد منهای 1.35 صدم مگا پاسکال. پس سیگمای ماکسیموم یا تنش‌های اصلی به دست اومد. همچنین تاو ماکس هم برابر شعاع دایره مر خواهد بود، یعنی برابر 7.01 صدم مگا پاسکال. پس ما تنش‌های عمودی و تنش برشی ماکسیموم رو برای المان به دست آوردیم.